السلام علیکم. امید می‌کنم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز ما قرار شما نشان میدم ما چاول بلبلی چطور پختم. چاول چوله میگی یا چاول بلبلی میگین. این خب بلبلی هم میگی، چوله هم میگی، نخود هم میگه. ما حدث ما باشین ما شما نشان میدم. فل انتهایی آسان، سیده و ساده ولا کم چاول بلبلی شما نشان میدم ما چطور تیار میکنم. ما در اینجا نیم کیلو بلبلی گرفتم، 1 کیلو چاول گرفتم. چاول باسمتی است. اینا رو ما شاوتا سوبرا ترکده بودم، بازی جوش دادم. من از این مانی مگه من دست نکردم، هیچ چیز من دست نکردم. ما متر جوش دادم. چرکی ما میخوایم چاول بلبلی که پخته کنم. ما نمیخوایم من از اون نمکش زیاد چونه. از این خاطر ما من از این دست نمونه. مگه کسی دست مونه بازونا از کشی نمکش دیسپلنس نشونه از این وجه. بس یکو کسی دست مونه یکو کسی نمونه. ما خندز نمونه من از این. اینجا ما کسی 1 کیلو چاول گرفتم باسمتی بلا. ما اینا ترکدم تقریبا اینجا یخسته. ما 4-5 گنته پیشی را ترکده اشتم. اگر گرم است 1 گنته 1.5-2 گنته مسایی است که ترکده بیلی. در اینجا ما کم ذره گرم مساله گرفتم. من اینجا ما 3 دانه تیزپته گرفتم. میره بیلی بزن مگم. شازیره گرفتم. من اینجا زیره سیاه گفته میتونین. 1 قاشق چاول خوری گرفتم. بل 2 دانه موتی الایچی مگیره. سیاه الایچی مگه یا الایچی سیاه الایچی کلانم مگیره. بل 12 دانه لونگ گرفتم. تقریبا 2.5 انچی دارچینی است. دیگه 5 دانه از گرین الایچی است. مطلب الی چای است. من اینا ما تمامیش نالنداز منم دیگه. ما در اینجا فنا کلان سایز فنا دیگ گرفتم. من عشق چاول جاش کلان بوده کم موقع خوب کلان میشه چاول و خوب شیام ما اسفنجی ولا. ما در اینجا 4 دانه سیر گرفتم. 1.5 انچ ادرک را گرفته بودم. 2 دانه پیاز نرمال درمیانه سایز را خوب صحیح آو کدوم. یکو کزاونم نسلایسم میتونم بس مازی خاطر خوش دارم میره آو کنم. چرکی منی خانیز ما کس نموفره از کلان کدوم یا ټماټر یا پیاز بس انجو خاطر مایر که است خوب صحیح آو کنم منادی آو کدوم بدوم منادی میگیره میگیرم تا یک کلر از خوب صحیح چیز نشده مایر بودت سرخ منم کدوم. और रमनी चावल बुलबुली कमज़र या बिरयानी बाशा कम रोगन से ज़्यादा माया तो माजी खातिर कमज़र ज़्यादा करी तो माय नाले चुलारा बल्कि जुबाल शोम ताकि कलरी अज़ियाज कम चेंज शुना डार्क शुना ताकि चावल कलर से खूबसूरत कलर माया इनाले कलरी अज़ियाज चेंज दा माय नाल मनी ज़ी लेमोरा कदे अज़ी चीज़ा अंदाज़ मनों एमलीरा कलर दर ना मतलब कम डार्क शुना खूब अच्छा कलर चावल खूब छमाया. در اینجا ما که است نیم در نیم لیمو رو گرفتم. در سلایسیس کدوم منی زی بس کم ذره تقریبا 2 قاشق چاول خوری دیگه. چاول خوری زیاد میشه. 1.5 قاشق چاول خوری ازی املی میگرم انشالله. منی زی انداز منالی تاکی کلرای کلر ازی چیزا چنج مشنا اینا ما کٹ کده میلم. در اینجا ما ناله را انداز کدوم کم ذره می در ایرا چیز منم این معمولی متکم سرخ منم تا کم کلرش لازم خود بگیره وریم کم ذره نرم پلان در تیزی از اینش نی ثابت کی تر مندای نرم است. من از این حالی که ټماټر یا کم آوند است که دیگه خود میلم منم. اما خود ما میخوایی که صرف مزید دبانی از پیاز بشونم. ما 1 دانه انزکن میگرم انزتین ولا زیاده داخل کده بودم از خاطر اون فینالی یک خطر منی ما آونداز منو
آذوقه‌های مصالحه را من اینجا ما یک قاشق چاول پوری مرجی سرخ گرفتم. ما از دانه ولا دارم. اگر شما از این نداشتین ساده مرجی دیگه من داد میکنیم. یک قاشق زیره پاودر گرفتم. یعنی زیره است، اینیش است از تخم گشنیز خشک شه. کورندر پاودر موقع یک قاشق از اینا گرفتم. تمامی از یک قاشق چاول پوری است. من الان من یزین دست منو دیدم میگم خلاص نصر کنم. ما كان نقدر عندك كده تقريبا نجيب قاشق چاول پوری. عندك كده بزينا ما ني مساله تازه نشان داده بودم میرنده من تمام شي. یعنی کم زده میتونم شور میدم تاکي کم مزه بشه. من يجي خاطر اول دست بدم تركي ما انا فاهم كي مساله صادق مدار بخرى من يكون دست بدم. يا قاشق چاول پوری ما میتونم بخدا من يزني ما معلوم بكم تاكي من مساله بس اني مقدار خاطر كده تشوف مقدار تشمون نمشي بمطابقه تكتب طعم مو مثلا مثلا ما تسمو من دي شغل من ده مطابقه كده مطابقه ما مطابقه كنت من زي ما كان بيجي شنو كده بدنا بنزی موقع کدام شما اچار خوش داشتین من یه زیان دست کنین اچار من داد میتونین زیادم نه مطلب کم یک دو قاشق انداز میتونین ارتش خوش نداره اچار ده من یک لاو از چاول بلی یا چاول چولی والا داد انداز میتونین اینالی خوب صحیح سرخ شده. ما من یزی بلبلی انداز منم نیم کیلو بلبلی است. یک کیلو چاول باسمتی است. ما من يزي نالي او اندس كدوم ينالي او جوش اندس كدا بدوم بس از خاطر بلبلي ينالي كم ميل ميرا كم جوش بايا كي جوش ما من يزي ما از بس چاول انداز منو فلسه دیگر خوب بال بلین نالی خوب صحیح جوش بایم بعد از بعد سیل کین چاول کم زن نرم شده شد اور تقریبا یعنی یک لکیر دیست که ما تقریبا این مقدار زیاد بگیرین از چاول. اگر من گنین چاول چون منش مغز منده یا کی است مطلب ترکده دیر نیشتین شرا بزایرا کم زر کلو بلین زیاد نه چرکی برد نشونه. ما این مقدار که انداز منو عموما بس چاول بسیار خوب شد دمم مخرا خوب صحیح ولا بس دیگه مطلب برم نموشنا. بس ما اینالی ایرا یک قطره کم شور میدم هلکه ولا از بعد قدم میدم چرکی برش او خشک شده یعنی دتای چاول او منده بس این هلکه ولا متکمل استایش تنا شور بدین تاکي برد نشنا. بس اینالی بدم میدم دیدم دیگه را خسر مادر مرایی کده دست شما درد نکنه. اینالی فل هلکه میلم پلده دیگه تا میلم بزیرا ما تقریبا 15 منیت بعد یک دفعه مایم چک منم که دادم مطلب 15 تا 20 منیت کافی تایم است که دادم بیلی سیه
خلطه دیگر تابلین این علی کارش مفری اور اگر شما چیزا دنیا مخرین یعنی که است گشنیز بس برای سرزی گشنیز من دزمیتنین یکو کس که از کم چटपटी زیاد خوش داره منش کم گرم مساله و چاٹ مساله من دزمیتنا بس برای من میخ کافی چटपटी است بسیار خوب شماده دیگه ما تست کده بودم بس بخیده دان ما او مایا لیدرو ملاموشی تاکی دم خورده که زباش ما نشان بدم ماشاءالله بسیار زیاد خوب شماده کلرشی اگر میخوای نزدیک ده ام زیاد دارک بایم بس پیاشی را کم زیاد سیاه کن مطلب سرخ کن